مادرم با درد خود شام و صبا گپ میزدی، زیر لب گپ میزدی، با صد دعا گپ میزدی، گریه میکردی نهان در پشت دیوار علم، با علم از مرگ خویش و اقربا گپ میزدی. کم سخن بودی ولی تا پر ببینی بختشان، بهر فرزندان پی رد و بلا گپ میزدی. تازه میکردی برای خویش راه آخرت، رو به کوی آخرت با التجا گپ میزدی. نیمه جان و نیمه تن میرفتی سوی لامکان، با مکان آخرینت بی صدا گپ میزدی. در تنت خشکیده بود ذوق تپش ها، لیک باز با امید زندگی با زنده ها گپ میزدی. شیر پاکت بود تا زهر همه ناسورها، باز هم از درد بی دوا گپ میزدی. پیش خود تا حال حیرانم که با لبهای خشک خود به خود گپ میزدی یا با خدا گپ میزدی. خود به خود گپ میزدی یا